به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل دوم، بخش 3. یا میشوی مثل پدرت که پول زیادی به دست می آورد، اما در عوض تا خرخر زیر قرض است و امیدوار است پول بیشتر مشکلاتش را حل کند. حالا اگر این را می خواهی می توانم طبق قرار قبلی من ساعتی 10 سنت به تو بدهم، یا می توانی به جای قبول کردن این پیشنهاد همان کار را بکنی که خیلی از بزرگترها می کنند. شکایت می کنند که حقوقشان کافی نیست، استعفا می دهند و دنبال شغل دیگری می گردند. پرسیدم حالا من چه کار کنم؟ پدر پولدار با انگشتانش به کله‌ام زد و گفت از کلت استفاده کن. اگر خوب از آن استفاده کنی خیلی زود از من به خاطر فرصتی که به تو دادم تشکر می کنی و در آینده پولدار می شوی. من همانطور بی حرکت آنجا ایستاده بودم و پیشنهاد مسخره ای را که به من شده بود هنوز باور نمی کردم. من آمده بودم تقاضای افزایش حقوق کنم و او داشت می گفت که مجانی باید کار کنم. پدر پولدار باز هم زد به کله‌ام و گفت از این استفاده کن و حالا هم برگرد سر کارت. درس شماره 1: پولدارها کار نمی کنند که پول در بیاورند. به پدر بی پولم نگفتم که قرار نیست حقوق بگیرم، چون او متوجه موضوع نمی شد و من هم نمی خواستم و شاید نمی توانستم چیزی را که خودم متوجهش نشدم به او حالی کنم. مدت 3 هفته پس از آن روز من و مایک هر روز شنبه مجانی کار کردیم. دیگر کار اذیتم نمی کرد و کارهای روزمره برایم آسانتر شده بود. چیزی که برایم گران تمام می شد از دست دادن مسابقات بیسبالی بود که بازی می کردم و نداشتن 30 سنت برای خریدن کتابهای کمدی بود. ظهر هفته 3 پدر پولدار به مغازه سر زد. ما صدای کامیون باری او را شنیدیم که در پارکینگ پارکش کرد و وقتی موتورش را خاموش کرد صدای پت پت داد. وی وارد مغازه شد و با خانم مارتین احوال پرسی کرد. بعد از آنکه گزارش امور جاری در مغازه را گرفت، رفت به سمت یخچال و 2 بستنی برداشت و قیمتشان را پرداخت کرد و به من و مایک اشاره کرد و گفت بچه‌ها بیایید برویم و یک قدمی بزنیم. ما از خیابان رد شدیم. از وسط چند تا اتومبیل عبور کردیم و از آن میان چمن بزرگی رد شدیم که چند تا بزرگسال داشتن آنجا بیسبال بازی می کردن. وقتی روی میز پیکنیکی در انتهای پارک نشستیم، وی بستنی ها را به من و مایک داد و پرسید بچه ها کارتان چطور است؟ خوش میگذره؟ مایک گفت بله. من هم سرم را به علامت تایید تکان دادم. پدر پولدار پرسید تا حالا چیزی هم یاد گرفته اید؟ من و مایک به هم دیگر نگاه کردیم و شانه های من را بالا انداختیم و سرمان را به علامت اتفاق نظر تکان دادیم. اجتناب از یکی از بزرگترین تله‌های زندگی. خب شما پسرها بهتر است از فکرتان استفاده کنید. شما دارید با یکی از بزرگترین درس‌های زندگیتان مواجه می‌شوید. اگر این درس‌ها را یاد بگیرید، آن وقت در زندگیتان از آزادی و امنیت بیشتری برخوردار شدید. اما اگر یاد نگیرید، آخر کارتان مثل خانم مارتین و بسیاری از افرادی که دارند در این پارک بیسبال بازی می‌کنند می‌شود. آنها برای یکم پول به سختی کار میکنن و خودشان را به داشتن توهم امنیت شغلی دلخوش میکنن و هر سال چشم به راه 3 هفته تعطیلی بوده و منتظر مقرری ناچیزی هستند که بعد از 45 سال کار کردن به آنها تعلق میگیرد. اگر خوشحال میشوید حاضرم ساعتی 25 سنت به شما بدهم. من گفتم اما اینهایی که مثال میزنی آدمهای سخت کوشی هستند. دارید مسخرهشان میکنید؟
پدر پولدار لبخندی زد و گفت خانم مارتین مثل مادر من است. من هیچ وقت به خودم جرأت نمی دهم او را مسخره کنم. شاید حرفهایم بیرحمانه به نظر بیاید، اما قصدم از گفتنشان این است که چیزی را به شما بفهمانم. میخواهم دیدگاهتان را وسیع‌تر کنم تا بتوانید چیزی را متوجه شوید، چیزی را که بسیاری از افراد هرگز نمیتوانند ببینند چون دیدگاهشان بسیار محدود است. خیلی از مردم متوجه تله‌ای که در آن افتاده‌اند نمیشوند. من و مایک در حالی که مطمئن نبودیم متوجه منظور او میشدیم. آنجا نشسته بودیم. گرچه به نظرمان بسیار خشن و بیرحمانه می آمد، اما می دانستیم که دارد نهایت سعیش را می کند تا چیزی را به ما حالی کند. پدر پولدار لبخندی زد و گفت ساعتی 25 سنت به نظرتان دستمزد خوبی نیست؟ وقتی این پیشنهاد را می شنوید قلبتان تندتر نمیزد؟ من سرم را به علامت نه تکان دادم، اما واقعا اینطور نبود. برای من ساعتی 25 سنت پول زیادی بود. پدر پولدار با لبخندی موذیانه گفت باشد، ساعتی $1 به شما می دهم. حالا قلب من داشت تون تون می زد و مغزم داد می زد قبول کن، قبول کن. باورم نمیشد چی میشنوم، اما باز هم چیزی نگفتم. باشد، ساعتی $2. قلب و مغز کوچک 9 ساله من از شنیدن این جمله تقریبا منفجر شد. بالاخره هرچه باشد آن موقع سال 1956 بود و اگر من ساعتی $2 می گرفتم می توانستم پولدارترین بچه در روی زمین باشم. در تصورم هم نمی گنجید که چنین پولی گیرم بیاید. میخواستم بگویم بله و با معامله توافق کنم. تصور دوچرخه و دستکش جدید بیسبال و تمجید دوستانم وقتی از جیبم پول در بیاورم و نشانشان بدهم جلوی چشمم بود. از همه مهمتر دیگر جیمی و دوستان پولدارش نمی توانستند به من بگویند بچه فقیر، اما دهانم قفل شد. شاید مغز من زیادی داغ کرده و فیوز پرانده بود، اما در اعماق وجودم به شدت خواستار آن $2 بودم. بستنی آب شده بود و داشت روی دستم شره می کرد. چوب بستنی چیزی رویش نمانده بود و زیر پایم توده از وانیل و شکلات ریخته بود که مورچه ها داشتن حالش را می بردن. پدر پولدار داشت به 2 پسر بچه‌ای نگاه می کرد که با چشمانی گشاده و مغز خالی به او زل زده بودند. خودش میدانست که دارد ما را امتحان می کند و میدانست یک بخشی از احساساتمان میخواهد که معامله را قبول کنیم. وی میدانست که هر انسانی بخشی از وجودش محتاج و ضعف است و میتوان آن را خرید. به علاوه میدانست که هر انسانی بخشی از روحش قوی است و مقاومت می کند و می خواست بداند کدام یک از این بخش ها در ما قوی تر هستند. وی هزاران نفر را در طول زندگیش از این نظر آزمایش کرده بود. وی هر بار که با کسی مصاحبه کار می کرد وی را از این نظر تست می کرد. باشد، ساعتی $5. ناگهان در درونم سکوتی برقرار شد. یک چیزی به نظرم تغییر کرد. قیمت پیشنهادی که خیلی زیاد بود و به نظرم مسخره می آمد. سال 1956 تعداد بزرگسالانی که $5 در ساعت در می آوردن آنقدرها هم زیاد نبود. دیگر وسوسه از بین رفت و آرامش جایگزین شد. من آهسته به سمت چپ برگشتم تا به مایک نگاهی بیندازم. آن بخش محتاج و ضعیف روحم دیگر حرف نمیزد، بلکه کنترلم را آن بخشی به دست گرفته بود که نمیتوان قیمتی برایش گذاشت. یک جوری اطمینان و آرامش نسبت به پول روح و مغزم را تسخیر کرد و میدانستم که مایک همچنین احساسی به او دست داده است. پدر پولدار به آرامی گفت خوب است. بیشتر آدم ها یک قیمتی دارند و دلیلش هم این است که 2 حس انسانی دارند به نام ترس و حرص.
اول ترس پول نداشتن به ما انگیزه کار کردن می‌دهد و وقتی چک ماهیانه را دریافت می‌کنیم، حرص یا آرزومندی وادارمان می‌کند که به همه آن چیزهای خوبی فکر کنیم که می‌توانیم با آن پول بخریم. آن وقت این الگو در ذهنمان جا می‌افتد. من پرسیدم چه الگویی؟ الگوی بلند شو، برو سر کار و قبض‌هایت را بپرداز. آن وقت زندگی آدم کاملا تحت کنترل این دو حس قرار می‌گیرد. اگر به این دسته از آدم‌ها پول بیشتری بدهی، آن وقت آنها به همین چرخه ادامه می‌دهند و هزینه‌هایشان را بالا می‌برند. من به این می‌گویم چرخه دورانی. مایک پرسید راه دیگری هم هست؟ پدر پولدار آرام گفت بله، اما فقط تعداد کمی از افراد آن را می دانند. مایک پرسید حالا این راهی که می گویی چیست؟ همان چیزی که امید دارم بعد از کار کردن با من و یاد گرفتن چیزهایی که به شما درس می دهم پیدا کنید. به همین خاطر است که من هیچ پولی به شما پرداخت نکردم. مایک پرسید هیچ توصیه کوچکی دارید که به ما بدهید؟ ما یک جورایی از سخت کار کردن، آن هم در مقابل هیچ چیز، خسته شده ایم. پدر پولدار گفت خب اولین قدم این است که واقعیت را بگویید. گفتم ما که دروغ نگفتیم. من نگفتم که شما دروغ می گفتید. گفتم حقیقت را بگویید. پرسیدم حقیقت چه چیز را؟ پدر پولدار گفت اینکه چه احساسی دارید. مجبور هم نیستی جز خودتان آن را به کس دیگری بگویید. من پرسیدم منظورتان این است که آدم‌هایی که در این پارک هستند، کارمندان شما و خانم مارتین، این کار را نمی‌کنند؟ پدر پولدار گفت من شک دارم. به جای این کار آنها ترس پول نداشتن را حس می کنند. به جای مواجه شدن با ترسشان، به جای فکر کردن آنها عکس العمل نشان می دهند. آنها به جای منطقی فکر کردن از خودشان واکنش های احساسی نشان می دهند. در همین حال وی داشت با انگشت به کله ما می زد و گفت آن وقتی چند دلار به دست می آورند، دوباره حس آرزومندی و حرص کنترل آنها را به دست می گیرد و باز هم به جای فکر کردن عکس العمل نشان می دهند. مایک گفت پس احساساتشان برایشان فکر می کند. پدر پولدار گفت درست است. به جای اینکه در مورد حسی که دارند بگویند، اجازه می دهند که احساساتشان به جای آنها فکر کنند. آنها وقتی می ترسند می روند سر کار و امید دارند پولی که به دست می آورند ترسشان را زایل کند، اما اینطور نمی شود. آن ترس قدیمی مدام تنشان را می لرزاند. دوباره همان روند قبلی را تکرار می کنند، اما فایده ای ندارد. ترس آنها را در تله دائمی انداخته است که وادارشان می کند مدام کار کنند، پول به دست بیاورند و امید داشته باشند که ترسشان مدام از بین برود. اما هر روز صبح که از خواب بلند می شود، این ترس قدیمی هم بیدار می شود. این ترس قدیمی میلیون ها نفر از افراد را شبها بیدار نگه می دارد و شب پرتنش و نگرانی را برایشان رقم می زند. بنابراین آنها صبحها بلند می شوند و می روند سر کار و امیدوارند چک ماهیانهشان این ترس قدیمی را که مثل بختک به جانشان افتاده است بکشد. پول دارد زندگیشان را کنترل می کند و آنها از اعتراف به این حقیقت نزد خودشان خودداری می کنند. پول افسار احساسات و در نتیجه روح و جان آنها را به دست گرفته است. پدر پولدار ساکت شد تا ما حرفهایش را خوب بفهمیم. من و مایک شنیدیم که وی چه میگوید، اما واقعا تمام حرفهایش را نفهمیدیم. من فقط میدانستم که اغلب از خودم پرسیده بودم که چرا بزرگترها اونقدر عجله برای سر کار رفتن دارند. اگرچه سر کار رفتن برایشان چندان خوشحال کننده نبود و آنها هم آنقدر را از کار کردن شاد و راضی به نظر نمی آیند، اما باز هم یک عاملی باعث می شود که سر کار بروند.
پس از آن که پدر پولدار مطمئن شد که ما متوجه حرفهای او شده ایم، گفت من میخواهم شما را از این تله اجتناب کنید. من میخواهم همین را به شما درس بدهم، نه فقط پولدار شدن را، چون پولدار شدن به تنهایی مشکلی را حل نمی کند. من متعجب پرسیدم حل نمی کند؟ نه. اجازه بدهید صحبتهایم را در مورد حس دیگری که آرزومندی است برایتان ادامه بدهم. بعضی ها شاید اسمش را بگذارند حرص، اما من میگویم آرزومندی. خیلی طبیعی است که یک نفر آرزومند چیزهای بهتر و زیباتر یا مفرحتر و مهیجتر داشته باشد. بنابراین آرزومندی از دیگر دلایلی است که افراد برای پول کار می کنند. آنها آرزوی پولدار شدن را دارند چون فکر می کنند پول برایشان لذت می آورد، اما غالباً لذتی که پول به همراه می آورد کوتاه مدت است و خیلی زود پیش می آید که افراد برای لذت بیشتر، خوشی و امنیت و راحتی بیشتر دنبال پول بیشتر بروند. بنابراین آنها همچنان به کار کردن ادامه می دهند و فکر می کنند پول می تواند مرهمی باشد برای روحی که از حرص و ترس در عذاب است، اما پول چاره آنها نیست. مایک پرسید حتی برای پولدارها. پدر پولدار گفت حتی افراد پولدار هم از این قاعده مستثنا نیستند. در واقع دلیل اصلی پولدار بودن پولدارها آرزومندیشان نیست، بلکه ترس آنهاست. آنها در واقع فکر می کنند که پول می تواند ترس نداشتن پول به میزان کافی و فقیر بودن را از بین ببرد. بنابراین آنها مقادیر هنگفتی از پول را جمع می کنند، اما می بینند که ترسشان بیشتر شده است. حالا آنها برای از دست دادن ثروتشان در هراس می مانند. من دوستانی دارم که حتی با وجود آنکه به اندازه کافی پول دارند باز هم به سختی کار می کنند. من افرادی را می شناسم که میلیون پول دارند، اما ترسی که الان دارند از موقعی که فقیر بودند بیشتر است. آنها از آن می ترسند که همه پولشان را از دست بدهند. ترسی که وادارشان کرده بود تا پولدار شوند اکنون شدیدتر شده بود. در واقع آن بخش ضعیف و محتاج روحشان حالا بلندتر داد میزند. آنها نمیخواهند خانه شیک، ماشین ها و زندگی مرفهی را که پول برایشان به ارمغان آورده است را از دست بدهند. آنها نگران حرف دوستانشان در صورت از دست دادن ثروتشان هستند. خیلی از این افراد گرچه پول دارند و پول بیشتری در می آورند، به لحاظ احساسی ناامید و عصبی‌اند. من پرسیدم پس آیا فقرا شادترند؟ پدر پولدار گفت نه، من اینطور فکر نمی کنم. اجتناب از پول به اندازه وابسته بودن به آن آدم را دیوانه می کند، انگار که شاهد از غیب رسیده باشد. فرد بی‌خایمانی که در شهرمان پرسه میزد از مقابل میز ما رد شد و جلوی یک سطل بزرگ زباله ایستاد و داخل آن را جستجو کرد. ما 3 نفر با اشتیاق فراوان وی را که ممکن بود تا چند لحظه قبل دیدنش اهمیتی برای ما نداشته باشد نگاه می کردیم. پدر پولدار اسکناسی از کیف پولش درآورد و جلوی او گرفت. مرد گدا که آن را دید سریع به طرف ما آمد و آن را گرفت و تشکر کرد و در حالی که به وجد آمده بود با پول خوبی که به جیب زده بود از آنجا رفت. پدر پولدار گفت خیلی از کارمندان من فرقی با او ندارند. من خیلی ها را دیدم که میگویند من به پول علاقه ندارم. با این وجود 8 ساعت در شبانه روز برای پول کار میکنند. پس این حرفشان انگار واقعیت است. اگر به پول علاقه ندارند پس چرا برایش کار میکنند؟ این طرز فکر نسبت به پول احتمال روان پریشانه تر از کسی است که دست پول جمع می کند. همانطور که آنجا نشسته بودیم و به حرفهای پدر پولدارم گوش می دادم، ذهنم مدام به گذشته ها باز می
بازگشت می کرد که پدرم می گفت من علاقه‌ای به پول ندارم. وی غالبا این جمله را می گفت و خودش را این گونه توجیه می کرد که من چون عاشق کارم هستم کار می کنم. پرسیدم پس ما باید چه کار کنیم برای پول به دست آوردن تا موقعی که حس ترس و حرص در وجودمان از بین نرفته باشد کار نکنیم؟ پدر پولدار گفت نه، این کار که هدر دادن وقت است. همین احساساتمان است که از ما انسان ساخته و ما را واقعی کرده است. احساسات یعنی انرژی در زندگی. با احساساتتان رو راست باشید و از احساسات و ذهنتان به نفع خودتان استفاده کنید، نه برعکس. مایک گفت وای. پدر پولدار گفت نگران این چیزهایی که گفتم نباش. بعداً معانی این حرفها برایت بیشتر روشن می شود. فقط نظاره‌گر احساساتت باش، اما نسبت به آنها واکنش نشان نده. خیلی ها نمی دانند که این احساساتشان است که دارد برایشان فکر می کند. احساسات آدم جای خودش را دارد، اما شما بایستی یاد بگیرید که از فکر خودتان هم استفاده کنید. من گفتم می شود یک مثال بزنید؟ پدر پولدار گفت البته. مثلا وقتی یک نفر می گوید باید کار پیدا کنم، به احتمال زیاد احساساتش است که دارد برایش فکر می کند. ترس پول نداشتن است که این فکر را در سرش انداخته است. من گفتم اما اگر قرار باشد مردم هزینه قبض‌هایشان را بدهند، خب باید پول داشته باشند. پدر پولدار لبخند زد و گفت البته که نیاز به پول دارند، اما حرف من این است که غالب وقتها ترس است که این جور فکرها را به جان افراد می اندازد. مایک گفت من که نمی فهمم. پدر پولدار گفت برای نمونه موقعی که ترس نداشتن پول کافی به جان فرد می افتد، به جای اینکه سری راه بیفتد و دنبال کار بگردد، می تواند از خودش این سوال را بپرسد: آیا در طولانی مدت داشتن شغل می تواند بهترین راه حل برای این مشکل باشد؟ به نظر من جواب منفی است، مخصوصا اگر بحث سر یک عمر باشد. شغل واقعا راه حلی کوتاه مدت برای درمان مشکل طولانی مدت است. من که یک جورهایی گیج شده بودم گفتم اما پدر من همیشه از من می‌خواهد که درس بخوانم و نمرات خوب بگیرم تا بتوانم یک شغل خوب و مطمئن پیدا کنم. پدر پولدار لبخندی زد و گفت بله، من متوجه حرفهای پدرت هستم. خیلی ها این روش را پیشنهاد می کنند و به نظرشان ایده خوبی است، اما دلیل اولیه ارائه چنین پیشنهادی ترس است. یعنی شما می گویید پدرم از روی ترس این حرف را می زند؟ پدر پولدار گفت بله، او می ترسد که تو نتوانی پول به دست بیاوری و دچار مشکل شوی. منظور من را اشتباهی متوجه نشو. پدرت تو را دوست دارد و آرزوی بهترین ها را برایت دارد و فکر می کنم ترس او موجه است. تحصیلات و شغل داشتنشان مهم است، اما ترس آدم را از بین نمی برد. می بینی همان ترسی که باعث می شود پدرت صبح زود بیدار شود و به امید پیدا کردن چند دلار از خانه بیرون برود، باعث می شود روی مدرسه رفتن تو آنقدر تأکید کند. پرسیدم شما چه توصیه‌ای دارید؟ وی گفت من می‌خواهم به شما یاد بدهم که صاحب قدرت پول بشوید، نه اینکه مرعوب آن شوید. این چیزها را هم در مدرسه درس نمی‌دهند. اگر هم یادشان نگیرید بره پول میشوید. بالاخره حرفهای پدر پولدار داشت برایم معنادار میشد. وی از ما میخواست که دیدمان را وسیع‌تر کنیم تا چیزهایی را ببینیم که خانم مارتین و کارمندان او یا پدر من نمیدیدند. وی از مثالهایی استفاده میکرد که آن موقع به نظرم بیرحمانه میآمدند، اما هرگز فراموششان نکردم. آن روز دیدم وسعت پیدا کرد و توانستم تله ای را ببینم که جلوی پای بسیاری قرار داشت. پدر پولدار گفت
میبینی همه ما در نهایت کارمندیم، فقط برای جاهای مختلفی کار میکنیم. من فقط میخواهم شما پسرها فرصت خودداری از به دام افتادن را داشته باشید. دامی که دو حس ترس و حرص به وجودش می آورد. از اینکه دو احساس به نفع خودتان استفاده کنید، نه به ضررتان. این همان چیزی است که می خواهم به شما یادش بدهم. هدف من این نیست که صرفاً یاد بگیرید برای خودتان انبوهی از پول به دست بیاورید، چون پول زیادی نمی توان ترس و حرص را از بین برد. اگر بدون فایق شدن بر ترس و حرصتان پولدار بشوید، فقط در حکم برده‌ای خواهید بود که درآمد بالایی دارد. پرسیدم حالا چطور باید از این تله دوری کنیم؟ پدر پولدار گفت دلیل اصلی و اولیه فقر یا مشکلات مالی ترس و جهالت است، نه وضع اقتصادی یا دولت یا ثروتمندان یک جامعه. ترس و جهالت خود ساخته است که افراد را در دام نگه می دارد. بنابراین شما پسرها به مدرسه می روید و مدرک دانشگاهیتان را می گیرید. من به شما یاد می دهم که چگونه از به دام افتادن خودداری کنید. قطعات پازل داشتند پیدا می شدند. پدر تحصیل کردم تحصیلات بالا و شغل دهن پرکنی داشت، اما تحصیلاتش به او یاد نداده بود که چگونه پول را مصرف کند یا ترسش را کنترل کند. برایم روشن شد که می توانم از دو پدرم چیزهای متفاوت و مهم یاد بگیرم. مایک پرسید پس شما دارید از ترس پول نداشتن حرف میزنید. چطور می شود که حرص پول روی افکار ما تأثیر میگذارد؟ پدر پولدار گفت وقتی شما را با پرداخت پول بیشتر وسوسه کردم چه احساسی داشتید؟ آیا متوجه شدید که حرص و طمعتان افزایش پیدا کرد؟ سرمان را به علامت تایید تکان دادیم، اما وقتی حاضر نشدید تسلیم احساساتتان بشوید، توانستید واکنشتان را به تأخیر بیندازید و به جایش فکر کنید. مهم همین است. ترس و حرص همیشه همراه آدم هست. از الان به بعد مهمترین کاری که باید انجام بدهید این است که از احساساتتان به نفع خودتان برای طولانی مدت استفاده کند و نگذارد که احساساتتان کنترل فکرتان را به دست بگیرد و بر شما تسلط پیدا کند. بسیاری از افراد از حرص و ترس بر ضد خودشان استفاده می کنند. جهالت از همین جا شروع می شود. خیلی از افراد در زندگیشان مدام دنبال دریافت چک حقوقی، افزایش حقوق و پیدا کردن امنیت شغلی هستند، چون احساساتشان از آرزومندی و ترسشان سرچشمه گرفته است. بنابراین از خودشان نمی‌پرسند که افکار احساسیشان آنها را به کدام سو می‌کشاند. مثل الاغی هستند که یک گاری را می‌کشد و صاحبش هویجی را جلوی چشمش گرفته است. شاید صاحب الاغ به این ترتیب به مقصدی که می‌خواهد برسد، اما الاغ دارد به دنبال توهم هویج می‌رود. فردا که بیایید الاغ باید دوباره به دنبال هویج برود. مایک پرسید یعنی شما میگویید وقتی من به دنبال داشتن دستکش بیسبال، اسباب بازی یا شیرینی بروم دارم مثل آن الاغ رفتار میکنم؟ پدر پولدار لبخند زد و گفت بله، و به موازات بالا رفتن سنت اسباب بازی هایی که دنبالشان هستی هم گرانتر می شود. مثلا آن موقع دنبال داشتن ماشین جدید، قایق یا خانه شیک خواهی رفت تا دوستانت را تحت تاثیر قرار بدهی. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.